تو موکا دو تا ترک ساختم، یکی گوشی یکی این شست. گوشی رسم باشیم گوشی، گوشه این که اگه سورفیسش رو روشن کنم شما میبینیم اینه، یکی هم شست که اگه سورفیس این رو روشن کنم شما میبینید که ما داریم راجبه این هفت. این خیلی ترکش خوب نشده، باید اصلاح کنیم. اون خوب شد، میرم اینجا اینو اصلاح کنم. مثلا میستم اینجا، برای اینکه اینو درست کنم ابزار زوم رو برمیدارم میرم جلو. اگر اینجا مثلا رأس کم آوردم، یه جایی شکستگی داشتیم مثل اینجا، با این فلشی که اینجا به علاوه داره یه دونه رأس ایجاد میکنیم، با این هم میتونیم گردترش کنیم. خب اینجا میبینم که آشفتگی دارم، یه کی فریم رو اینجا اصلاح میکنم بهتر شه. خیلی خیلی مهمه این قصه. این کی فریم ها کمک میکنه تا این توی رندر بفهمه باید چیکار کنه. خب بریم شما آمادی؟ هرکی یه حرکتی بکنه دیگه، چون شب آخر و برای خودش دبه پیدا کرده. شما چه حرکتی خواهی کرده آیه؟ بشکن قرار بزنم بریم، تا من ترک میکنم میریم. به افتخار این آقا که از اهواز اومده. میگم که تو مسکنی بلای دل دردم، مو ماشین و تو فلکه کاشگی دارد بگردم، پول پیتزا ندارم او سید سمبوسه میارم، اگه او مهندس منم PhD میگیرم. ملسه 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 تو به درد بشکن زدن هم نمیخوری، چه برسه سانسور. ریتم و بوم تو ریتم چیز کرد، دقت کردی؟ خب نمال صندلی ها رو به هم. اینه؟ نه منم مثلا. خب اینجا جا میمونه، این لعنتی اینجا جا میمونه کار ما هم بریخ. ای کریم فلک زده کسو کار نداره که مثل حالا واقعا شما تو آبادان اینجا هم میزنی کسو کار نداره اینطوری؟ نداره مشهدیه یه را هم نوازد بشه مثلا میگم که تو مسکنی مثلا اینجوری میرین سر اول. آقا اینا ما رو بردن شهرشون، رفتیم شهر این آقا، این آقا از دانشجوی سابق ماست. شهر ما سابق شهر گفتن قهوه میخوریم میخوریم قهوه میخوریم. آره میخوریم. ما رو بردن یه خیابون، این خیابون همه قهوه است. باش آقا رفتیم تو خیابون، گفتن باید قدم بزنیم هر جا دوست داشتیم. باش
آقا قدم زدیم دیدیم بله همه جا نوشته قهوه، فقط یک کلمه جلوشه، قهوه عربی. گفتیم حالا احتمالا مثلا چون هم یکی میاد جلو میده حبیب اینجوری اینجوری قهوه میده. نگو منظور از قهوه عربی یعنی قهوه‌ای که از صبح تا الان جوشیده، میگن قهوه عربی. آقا ما رفتیم، شما خواهش میکنم شما من توضیح بدم که چیه قهوه تو اینجا هم که دیگه بچه لازم نیست. ببین ما رفتیم اونجا قیر زدم دیدم چرا قهوه رو تو شات میده لیوانه اینقدی، مگه این چیه که ما باید یه ذرهشو بریم بالا؟ مگه آقا این یه قوری از اون زیر آورد، همه میذارن روی مثلا آتیشی گذاشتی بود زیر آتیش. بعد یه چیزی هم گفت تو مایه سایز، چون خودش میدونست که سوخت بوشکه خود به خود بای دیفالت سایزشون کوچیکه. بعد دمید دوتا اینا دوتا بودن، اینا زل زدن به من. نگو مرحله خوردن قهوه توسط یک آدم غیر اهوازی مرحله جذابیه، یه بلایی سر یارو میاد. داشتن نگاه میکردم به این مرحله. ببین نزدیک دماغم کردم احساس کردم که مثلا این مثل اینه که آسفال رو جوشوندن. یا خدا، گذاشتم لبم به این نگاه کردم. ببین یه صحنه هست توی رتتوری، یارو آش سراشپز بزرگ میاد رتتوری براش آشپزی کرده، تا دسر رو میذاره دهنش کودکیش یادش میاد. من تمام لحظاتی که یبوست بودم و سخت بوده همه یادم اومد تو اون لحظه. با تشکر از مهمان نوازی تو. ببین چی بود. بعد یه دفعه قسمت پایانیش رسید. قسمت پایینش اینجوری بود، سوار چین بریم الان میریزه به هم. نگو یه آقایی چاقو خورده تو خیابونم طبیعیه، یکی چاقو میخوره مثلا 10 دقیقه میره هم محله یا رو میاره، پلیس هم تو اون لحظه مثلا اعلام میکنه کلن برین خونه مثلا به خودشون همکارا بگه پلیس در بیره نمیتونه. آقا اینا میان با چاقو و قمه ایلو توایف، این مثلا میگه چه میدونم کارون ماست، اون میگه داداش خلیج ماست، خلاصش کنم به تقسیم کشور بزن و بکش، شما باید دری اون موقع. اینا ما رو سوار ماشین کردن ددر رو. بعد یه سوالی ایشون پرسید، قهوه تو میخوای؟ یعنی اون قهوهی که هر روز صحبت شو میگوریم تش مونده بود دیگه. گفتم نه بنداز دور لطفا. کجا رفتن؟ لشکر آباد بردنش کل ایران با اهواز به لشکر آباد میشناسن. ببین خیابونا عربی نوشته بود، پشت ماشینا عربی نوشته بود. فلافل هم داشتم داستان درست کنیم، این با اینو بخوریم مجه هرچه خواستید اصلا مجانیه. آره بابا بیر میکنید خودتون رو، یه گوجه عظیم یه فلافل فیلم گرفت داستان مستند سامنازش. منو بردن به من فلافل بدن. خب میدونی فلافل یعنی چی؟ فلافل میدن بعد کلی توضیح میدن، هر چقدر بخوایه نمیدونم فلانه. یارو نخود ریخته کوبیده یه مثلا اینجا بیشتر خیابون کلن دو طرف چیزه فلافل بروشن. بعد آره دیگه مثلا داری میری خب این فلافل از این بر میداری یا سنبوسه، اصلا مهم نیست. یه دونه برداشتیم چنان شرفی همه کند، چنان آبروی شما اینجا خودتون رو سیر میکنید، گوجه عظیم میخورید. دقیقا ببین نا مثلا شنیدن تست میکنیم با تستر یارو شاب بخورن. حالا یه داستان هم قهوه بگم تو عربا. نه داره ضبط میشه، نگو بذار ضبط بشه. الان رابطه من با عربستان خوب نیست، عاملش همین فیلم آموزشی من میشه، عامل جنگ شناخته میشم من. سر فیلم من اینم در دهم فیلم این آتش عربای احواز سینما هلال احواز و آتش صدا نوشون شانس داره داره میره از این آقای یادن تا
تو فرودگاه مثلا میدی خلبان شکل ما عرب تو کوه میریم تو کوه. خب آقا اینم تموم شد، سیف کنیم. ما الان دوتا ترک داریم رفقا در این ویدیو، یکی شست یکی هم گوشی. خب چیکار میکنم؟ نگاه کنید توضیح میدم تو حافظتون بمونه. من اگر اینجا قسمت رندر رو روشن نگه دارم که دارمش، اینو بزنم شما میبینی ماجرا چیه، دو تا کاری که انجام دادی. آره منتها من یه چیز کوچولو اینجا یادم رفت، اونم اینه که من بعد از اینکه این کی فریم ها رو تغییر دادم در مورد 60 رندر نکردم. من رندر میکنم، یعنی ترک میکنم، چون من اومدم چیز تعیین کردم دیگه، اومدم کی فریم های جدید هایی که قبلا انجام دیدی رو همین دیگه داره ترک میکنه، درسته؟ کی فریم ها رو میشناسه دیگه. شما اینجا این کارا رو کردی، من بین اینا رو برات پیدا میکنم، یه مقداری بهتر میشه دیگه. این یه روش ترک دیگه است که تو در یک گره های کی فریم درست میکنی، بعد که میزنی این اونا رو بلاک قرار میده، خودشو به اونا میرسونه، تمیزتر میشه. حالا من کرده رو نمیبینم، باید نزدیک باشه. خب سیف کنیم برگردیم. اینجا الان شما اگر دقت بفرمایید این که حرکت میکنه جفتشون رو داری که فقط برای اینکه بینندگان منظرم الان به ما پیوستن، ببین این میشه الان 60، این میشه فقط 6 موبایل. اگه ویزیبل لایر رو بزنیم بگیم فقط 60 رو میخوام ببینم، شما فقط 60 رو میبینی. خب تمومه دیگه، پس ما داریم تو افتر هر چی زیر این قرار بگیره نشون میده. خب من میام چیکار میکنم؟ یه دوپلیکیت از این میگیرم، روی دوپلیکیت بالایی خیلی راحت میام میگم فقط 60 باشه، پس علامت چش 60 اپلای مت کن، یعنی فقط اونو نشون بده. این رنگ آبی رنگ کامپوزیت افتره. اگر شما اینجا در مورد کامپوزیت کامپ یک که داریم توش کار میکنیم وارد سیتینگش بشین رنگو مثلا قرمز کنی، کارت هم قرمز میشه. این رنگ بکگرانده، میتونه مشکی باشه سفید باشه. برگردیم به اینجا. خب حالا ما از ویدیو زیر چی رو میخوایم؟ ما کافیه که روی این ویدیو این قسمت رو داشته باشیم. گفتم فرض کنید اینجا سبز نیست، وگرنه من میرفتم با کروماکی برمیداشتم دیگه، یعنی من الان خیلی راحت برای اینکه یک مروری هم بشه، اگر من بیام اینجا این کیلایت رو بندازم اینجا با این قطره چکون از اینجا وردارم سبز رفته، یعنی اون زیر الان باید قرمز باشه، رنگ کامپوزیت باشه، که شما میتونی بری اینجا در قسمت پروژکت مثلا فرض کن این ویدیو رو بندازی زیر گوشی، گوشی اونجا نشونش میده، منتها ویدیومون حرکت نمیکنه، یعنی گوشی وقتی اینجوری اینجوری میشه ویدیو ثابته، درسته؟ به درد ما نمیخوره، ما میخوایم ویدیو همراه حرکت کنه، که ما در کروماکی میریم مسیر حرکت در اینجا مسیر حرکت صفحه گوشی رو بهش میدیم. آفرین، نمیدونم از کجا بردیم، میرم مسیر حرکت این گوشی رو اینجا اکسپورت دیتا میکنم. این اکسپورت دیتا که میزنم این رو کورنر پین سپورت موشن بلر رو برمیدارم میرم اونجا میدم بهش، ویدیو باش تکون میخوره. کپی اینو قبلا داشتیم، چیز خیلی خاصی نیست. اینجا میام یه نال میسازم، کنترل وی نال هم الان اوکیه. این ویدیو رو ویدیوی این پس زمینه 3Dش روشن میکنم، 3D نال هم روشن، این فرزند نال در اینجا گوشی هر جا بره نگاه کن ویدیو هم داره باش میره، میبینی؟ این ویدیو اونه دیگه، داره قشنگ باش میره. حالا اگر ویدیو تو کوچیکتر کنی از اول قبل از اینکه فرزند کنی، خب به اندازه اون صحنه میشه، به اندازه گوشیت میشه، منتها
اسکیلش رو حفظ کنی. این مال وقتیه که شما بکت سبزه، خب اوکی، پس چه مرضی بود من برم توی موکا اینو بیارم؟ این مرض برای این بود که ما باید فرض کنیم سبزی در کار نیست، یعنی این دیلیت، این دیلیت اینجا هم سبز نیست. این الان مثلا داری یقه یه خانومی رو بازه، خط سینه بیرونه، میخوای اینجا درست کنی، مثلا این خط سینه است باشه. خب حالا من چیکار کنم اینجا درست شه؟ خب یه دونه یدکی این پایین دارم دیگه، درسته؟ من اینجا برای اینکه شما اشتباه نکنین این ویدیو رو اسمشو میذارم شست، درسته؟ شست بله. ببین یه شست با سات با سین نیست؟ از اون عدد شست هم همینه؟ اون شسته شست میخوای؟ شست نه ت دو اون شست و هشت دیگه تیه شست دو مثلا شست خب این از این حالا میریم سراغ این یکی. اینجا من شیشه رو میخوام، ببین این قسمت ترک رو میخوام که هرچی هست، یقه یه خانه یا اینکه خود ویدیوه یا خود همین تصویر موبایل. اینجا گروه گوشی وامیستم به من میده، الان اینو روشن کنم به من میده. برای اینکه اینجا رو به دست بیارم باید اکسپورت شیپ دیتا کنم که بعضی موقع که خیلی موقع هست 2018 با این کانفلیکت داره، اگه نداشت اینو میزنی برمیگردی اینجا روی این ویدیو پیست میکنی اگه مشکلی نباشه. چی میشه؟ شکل شکل ترکینگت اینجا خودش وامیسته. اگر مشکل پیش بیاد که خیلی موقع پیش میاد و افتر میزنه بیرون هنگ میکنه، ما چیکار میکنیم؟ این هم زمین اینجا میزنی باید بیای اینجا برای AE برای افتر افکت انتخاب کرده باشی بزنی. اگر که زد بیرون شما ولش کن اینجا رو، بیا بیرون، برگرد اینجا روی همین مثلا ترک اول وایسا، روی فریم اول وایسا، بیا در قسمت لایر تریس کن. تریس که میکنی چه اتفاقی میفته؟ الان یه کادر کشید دور ویدیو، یعنی ویدیو تو برات تبدیل کرد به یک شکل برداری. این به درد ما نمیخوره. کنترل زد میام اینجا بهش میگیم مت منو بده، رو این بهش میگیم شست رو نمیخوام، گوشی رو میخوام. ببین مت گوشی تو بهت میده. حالا بیا اینجا بگو من فقط اینو میخوام. الان تریس کنیم اینو میگیره، درست؟ الان تریس کنی فقط اینو میگیره، تموم شد. حالا که تریس کرد اینو داری دیگه همه چی حله. یه دونه همینجا بذار باشه، اصلا مشکلی نیست. میتونیم یه نال بسازیم، میتونم به خودش بدم نال میسازم، یه نال میسازم، اسم ناله رو میذارم حرکت گوشی. میرم در موکای اینجا، مثلا در موکای اینجا یا اینجا هیچ فرقی نداره، میرم اینجا این حرکت گوشی رو میگیرم، رو گوشی وامیستم، اکسپورت تریکینگ دیتا میکنم. اینی که نوشته کورنر پینگ سپورت موشن بلر، اینو کپی میکنم، اینو میبندم، برمیگردم به این نال پیست میکنم. خب حالا اینو میام چیکار میکنم؟ تریدیشو روشن میکنم، تریدی این اینو روشن میکنم، اینو فرزند این میکنم. الان این تیکه دنبال اون باید برود که نمی رود. حالا باید ببینیم چرا. اینو روشن، این هم روشن، منتها این اسم رو میذاریم چی؟ شیشه موبایل، یا میذاریم ترک گوشی. ترک گوشی
فرزند حرکت گوشی. حالا این ترکه رو همینجوری که اینجا داریمش میبینیم، اینجا این ویدیو همینجوری نگهش میبینیم، آلتو نگه میبینیم، این ویدیو رو میدازیم گوش، الان میفته توش. ببین این که حرکت میکنه، این شست میاد روش، مشکل حل شد دیگه. فقط الان مشکل ما اینه که این قسمت چیکار میکنه، حرکتش بده، را میره. باید ببینیم چرا. اون چیز خاصی نیست، اون از این ناله، این نال درست حرکت نمیکنه. من این نال رو دیلیت میکنم فعلا. الان این حرکتش رو، این تصویرش رو داره، اصلا هیچ مشکلی نیست. اینو میدم اینجا. خب برمیگردم به موکای این. اون تصویر بر من آورده، رو گوشی وامیستم. ببین این حرکت رو داریم دیگه، اینجا داره حرکت میکنه. Export Data، اینجا 1, 2, 3, 4 تا حالت داریم. یکیش کورنر پینه با موشن بلر، یکیش پوزیشن اسکیل روتیشنه، یکیش کورنر پین به اضافه نمیدونم یه چیز دیگه، یکیش اینه. باید ببینیم کدوم اینو برای کارمون جواب میده. بیایم اینو برداریم، حالا تست میکنیم. این یکی که اشکال داره میکرد، درسته؟ اینو برمیداریم، کپی میزنیم، میبندیم، میایم اینجا یه نال میسازیم. پیست میکنیم. تیلیش هم روشن. اینو میدیم بیم. حرکت میکنه ولی ناقص، یعنی یک دفعه میپره. حالا چرا خدا میدونه. این شکل ما الان خودش نباید حرکت داشته باشه که نداره، درسته؟ بله. ها فهمیدم، چه باحال. اون صفحه بزرگیه و اون داره حرکت میکنه، ما متوجه نمیشه. خب نباید اصلا اینجوری باشه، شکل باید محدود به این باشه. میدونی چی میگم؟ من میخوام شکلم محدود به این باشه، یعنی این حالت ماسک شده باشه روی این. نیست به خاطر که زیرش فکر کنم. ببینید روی مووی داره حرکت، روی مووی حرکت میکنه. الان درستش میکنیم. ما بهتره تو اینجا یه دونه سالید درست کنیم، این از همش سیف بهتر داره. بود این سالید رو من درست میکنم. این ماسک اینجا که ساخته شد رو، این ماسک پدش رو کنترل سی میزنم، میام اینجا روی این بلو ماسک یه چیزی درست میکنم، انقدری روی این ماسک پد پیست میکنم دیگه. این رو لازم نداریم. الان گرفتش، الان این یک سالیده به اندازه کادر ماست، تموم شده رفت. حالا فقط کافی حرکت بهش بدیم. میام مثلا از این زیری حرکت رو میگیریم. تجربه من میگه که اینجا اگر بخوایم از گوشی حرکتی رو بگیریم، بهتره از این بگیریم. کورنر پی موشن بلر. کپی میکنم، میام اینجا یه نال میسازم، پیست میکنم، میگم این آبیه فرزند نال. حالا تجربه ما که میگه این بهتره، بعد هم نمیگه تجربه همون، درسته؟ بله. خوب شد دیگه، قشنگ داره میاد. بله. خب حالا میمونه رنگش عوض شد، درسته؟ یعنی شکلش عوض شد. خب ویدیومو اینو نگر میدارم، آلتو میندازم روی این. الان اگه دقت کنی قشنگ درست شد. هر جاش خرابه مال بدی ماسک شسته، یعنی مثل اینجا ببین یه ذره موقعی ترک این شسته. خب
اگر که شما اینجا ترک کردی و احساس کردی که این دورش سبزی داره، میتونی به اینجا با یک چیزی به نام هارد مت، ریفاین هارد مت بدی به شست، یه خورده شیفت کنی به داخل، یه خورده فدر بدی لبه ها محفتر شه. ببین چون طبیعی بودنش مثلا بلر شه. الان این شسته، اینجا اون وکتوریه که ما ساختیم عنوان شیشه، اسمش رو میذاریم ماسک یا ناحیه سانسور. این همون چیه که شما میخوایی سانسور کنی. این هم که یه دونه ناله حرکت رو برای من از موکا آورده. خب خیلی ساده شد، یه فیلم اصلی، یه نال که حرکت قسمت سانسور آورده، یه دونه ناحیه خود سانسور، یه دونه شست. این همون نکته که شما میگی یا قفسه سینه طرف داره دیده میشه. اینجا مثلا این دستش اومده رفته، من میخوام زیرش سانسور کنم. حالا ما رو گوشی نشون دادیم، این با آدم هم نشون میدیم الان چجوری با آدم انجام میشه. بس با چهار تا لایه به راحتی این به دست میاد. فرض کردیم اون زیر سبز نیست. ضمن این ناحیه سانسور خودش خیلی کارا میتونه باش بکنیم، چون حالت ماسک رو داره، ماسک خودش فدر داره. این شما اینجا ماسک پد داری، اینجا یه دونه فدر داره. اینجوری کنی لبه ها محو میشه، میبینی؟ یه خورده به خورد اون تیکه میره، باید بره اون لبش. بعد اینجا یه قسمت دیگه داریم، این قسمت، این قسمت شیفت میده، یعنی اون قسمتی که حذف شده رو برات باز میکنه، بزرگتر از ناحیه حذفش میکنه. اینجوری ببین، اینو داری، فدر هم داری، ببین رفت به خورد شیشه موبایل. حالا مثلا 11 است، من کمتر. بعد تازه اوپاسیتی هم داری، یه موقع میخوای با بکت میکس بشه. ببین خیلی راحته الان. الان من به راحتی، شما بگو من میخوام رو این یه ذره نویزدار بشه، مثلا یه ذره بافتش مثلا مثل اون یکی بشه. ببین گرین داریم اینجا، اینجا یه دونه مچ گرین داریم، نویزه، یا اد گرین داریم. اد گرین رو بدی به این قسمت سانسور، شما میتونی اینجا چیکار کنی، یه خورده دیزالف هم بود، دیزالف نداره این، نه نه. ببین این ناحیه گرین رو میبینی، میتونی ناحیه گرین رو برش مشخص کنی. یه ذره این دوندونایی که اینجوری میدی، کوالیتی اینجا رو داره با اینجاها یکی میکنه، میبینی؟ الان من اینجا وقتی دوندون میدم، این خرایه داره کوالیتیش میاره پایین. منطقه باید اینو سایزش رو مچ کنیم با کل ویدیو. این یکی. یه مسئله دیگه کالر کارکشن همونه که ما با کرو انجام میدیم. میمیم اینجا روی کرو، مثلا کلن این ویدیو زیر تیره تر، روشنتر. مثلا الان یه خورده آبیش زیاده، من آبیش رو کم میکنم، یه ذره با محیط مچتر شد. کرو رو داریم، نویز رو داریم، لیول داریم، تمام اینا برای این کار هست. ولی دارم بهتون میگم با چهار تا لایه به راحتی این کار انجام میشه. خب حالا این برای موبایل بود، درست؟ همین برای آدم انجام میشه. و سوال شما که یه تیکه از یک ویدیو یه جایش مثلا بیم از طریق حس یک رنگ به سانسور برسیم، حالا اینو ببندیم.